मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे تو اینجایی؟ تو اومدی؟ من منتظرت بودم. چی شده؟ هیچی. حسنا چرا ناراحتی؟ به من بگو. تو چی از من پنهون میکنی؟ علی من چرا باید ازت چیزی رو پنهون کنم؟ والا از قیافت معلومه. حتما توهم زدی. خب بگو امروز روز تو شرکت چطور گذروندی؟ خوب بود. خب به هر حال شام برام نمیاری؟ خیلی گرسنمه. آره شاید تا الان آماده نشده باشه. بریم. چی؟ مگه امشب خودت غذا نپختی؟ نه یه خورده ناخوش احوال بودم. مینا به کریم گفت که خودش غذا درست میکنه. خدا رو شکر. کار خوبی کردی. همیشه برگیر کارهای خونه هستی. چند بار بهت گفتم که تو خونه خدمتکار هست، بذار اونو کارا رو بکنه. ولی اگه من بگم که از انجام دادن کار برای تو خوشحال میشم چی؟ یه چیزی ازت میپرسم. تو چرا تماسمو قطع کردی؟ من؟ نه علی من تماس تو قطع نکردم. تو کی تماس گرفته بودی؟ قبل از اینکه بیام خونه از شرکت که اومدم بیرون باهات تماس گرفتم. گوشیو قطع کردی، فکر کردم شاید سر چلوغه، برای همین دوباره تماس نگرفتم. اینا چند دقیقه پیش. خب به هر حال دستورمو میشورم بعد غذا بخوریم. من که گوشی رو قطع نکردم. پس کی بوده؟ این گوشیم کجاست؟ اون که تو سالن مونده. کی میتونه همچین کاری بکنه؟ مینا؟ اما اون چرا این کارو کرده؟ مامان ویکی اینجا که هیچکی نیست عزیزم. مامان اون ویکی منو راحت نمیذاره. تو حتما کابوس دیدی عزیز. مامان اون راحتم نمیذاره، اون منو نابود میکنه. دخترم با وجود من کسی نمیتونه بهت ضرر برسونه. من پیشت هستم نه؟ بس دیگه عزیزم، آروم باش. چرا خودتو اذیت میکنی؟ دراز بکش عزیزم، بخواب گلم، بخواب پیشتم عزیز دلم، بخواب عزیزم. عالیه. ای بابا چرا اینقدر دیر کردین؟ من منتظرتون بودم. چرا؟ شام امشب و من درست کردم. کی به شما گفته که زحمت بکشی؟ نه من فقط میخواستم به حسنا کمک کنم. شما لازم نیست این کار رو انجام بدین، چون من میدونم که علاقه‌ای به انجام این کار رو نداری.
کیو میخواین تحت تاثیر قرار بدین؟ علی شما که باز شروع کردین. بشینین. علی لطفاً اینو امتحان کن. من غذای مورد علاقت رو درست کردم. حسنا داشت یه غذای خیلی قدیمی درست میکرد، ولی من غذای مورد علاقت رو درست کردم. کار خوبی کردم؟ نه. یعنی چی؟ شما شاید حرف منو درست نمیفهمین. لازم نیست به کارهای خونه دست بزنین، چون حسنا خودش حواسش به غذا و علایق من هست. مگه نه حسنا؟ نه خیر اینی، من نمیتونم تو این حال ببینمت. هر غم و هر اذیتی که سمت تو میاد اول باید با من روبرو بشه. من باید این ویکی رو یه کاریش کنم. حتما به پلیس گزارش بدم. نه اینجوری فقط اینی بی آبرو میشه و دیگه هیچی. نه، یه راه حل دیگه باید پیدا کنم. ولی این در مورد تو هیچی نمیدونه. منظورم اینه که فقط میخواستم به حسنا کمک کنم تا سلیقه تو رو بتونم به این یاد بدم. شما لازم نیست به فکر ما باشین. من سلیقه و علایق خودمو میتونم به حسنا بگم، چون که من سلیقه خودمو طبق سلیقه حسنا چیدم. منو نخندون علی، بی خیال با خوردن اون غذای قدیمی. سلیقه حسنا خیلی قدیمیه. این واسه مدرن شدن به زمان زیادی نیاز داره. من میدونستم طرز فکر شما فقط همینقدر محدوده. من با دیدن حسنا فهمیدم سادگی چقدر زیباست. حسنا آینه منه. زلال و شفاف، هیچ وقت دروغ نمیگه. اون واقعا زلاله، نابه. من دوستش دارم، خیلی هم دوستش دارم. این چه حرفاییه که میزنی؟ غذا بکشی. من فقط غذایی که دستپخت تو باشه رو میخورم. میاری؟ آره، میارم. خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه. توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن.
تو کار خوبی نکردی علی. اینقدر بی محلی. آخه تقصیر من چیه؟ همین که من بیشتر از خودم تو رو میخوام. نه، من مطمئنم اینا رو واسه نشکستن دل حسنا گفتی. آره، علی نمیتونه دلمو بشکنه. عیبی نداره، من به خاطر تو هر بی محلی رو تحمل میکنم. من خیلی صبر و تحمل دارم. این کجا رفت؟ نمیدونم. حتما ناراحت شده. کجا میری؟ برم از دلش در بیارم. بشین. حسنا، تو چت شده؟ تو تمنا رو داری عزیز خودت میکنی؟ ولی اون که از کارش دست نمیکشه. تو الکی عصبانی هستی علی. اون از بد به تولد همینطوریه. راستش دایی جون زیادی نازشو کشیده. فقط یه ذره لجبازه. من میتونم درکش کنم. و اون نباید در مورد تو فکر کنه. اون نباید بفهمه که این حرف اذیتت میکنه. انقدر خوب نباش که مردم از خوبیت سوء استفاده کنن. علی مینا غریبه نیست، خواهرمه. خواهر؟ اگه اون خواهرت بود جلوی خدمتکارات رو تحقیر نمی کرد. تو همه چی رو میدونی؟ آره، و من ازت واقعا عصبانیم که چرا حرفاشو تحمل کردی. علی، مینا تو رو خیلی خوب میشناسه. من فکر کردم اون درست میگه، فقط همین. با چند وقت کنار هم بودن کسی به کسی نزدیک نمیشه. باید همیشه در کنار همدیگه باشن، تو غماشون همدیگه رو شریک کنن. کاری که تو کردی حسنا، نه اون. و در ضمن لازم نیست به حرفای اون گوش بدی. هرچی دلت خواست همون کار رو انجام بده. فهمیدی؟ تو هر جوری که هستی من همون جوری دوست دارم. سلیقه تو سلیقه منم هست. تا نیازی نیست خودتو تغییر بدی. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. الو، چطوری؟ تو کی هستی؟ منو فراموش کردی؟ منم دیگه، بیلو. تو چطور جرأت کردی به من زنگ بزنی؟ ای بابا حرفمو گوش کن دیگه عزیز دلم. من نمیخوام هیچ حرفی بشنوم. چرا دختر؟ آها، تو از من ناراحتی؟ خیلی دوست دارم این دعوای زن و شوهری رو. زن و شوهر و مرض. تو با اون کاری که در حقم کردی الان چطور تونستی به هم زنگ بزنی؟ از این به بعدم به هم زنگ نزن. چت شده تمنا؟ ببین حرفمو گوش کن. من مامانمو راضی کردم. اگه دوست داری خودم میام دنبالت. نمیدونم الان آواره کدوم کوچه خیابونی. تو هنوز زنمی. من که نمیتونم ولت کنم. که اینطور؟ چی شده که به فکر من افتادی؟ با اون بلاهایی که سر من آوردی برات بهتره که دیگه هیچ رابطه‌ای با هم نداشته باشیم، وگرنه باهات کاری میکنم که اون سرش ناپیداست. ای بابا،
انگار خوبی کردن بهت نیومده. من همه بی‌ادبیاتو فراموش کردم و میخوام برگردونمت، ولی تویی که من به لطف جناب عالی نیازی ندارم. من هر جایی هستم خیلی خوشحالم. که اینطور؟ مگه کجایی که اینقدر داره بهت خوش میگذره؟ به منم بگو ببینم. من به تو چیزی نمیگم. در ضمن من ازت فوراً طلاق میخوام. آها، پس موضوع اینه، یکی دیگر رو پیدا کردی. به تو هیچ ربطی نداره. به من خیلی ربط داره تمنا جون. من تو رو طلاق نمیدم. اما چرا؟ اینو از من میپرسی؟ تو زن منی، من نمیتونم ببینم با کس دیگه ای باشی. من میخوام برات گردونم خونه. من خوشبختت میکنم، بهت قول میدم. کافیه بیلو، دیگه خیلی داری مزخرف میگی. همین که گفتم من ازت طلاق میخوام. باشه، اگه طلاقت ندم چی؟ پس من تو رو تو دادگاه میبینم. ای بابا تمنا جون، قبلا هم بهت گفتم که اینجور کارا به پول زیادی احتیاج داره. منم مطمئنم که تو اینقدر پول پیشت نداری. واسه همین بهترین کار اینه که بشینیم یه جا و با هم دیگه صحبت کنیم. بهم بگو که کجایی، خودم میام پیشت. تو آدم نمیشی. من بهت گفتم دیگه بهم زنگ نزن و سرت تو کار خودت باشه. یه بار دیگه بهش فکر کن تمنا جون. با رد کردن پیشنهاد بیلو فقط خودت ضرر میکنی. اگرم که با رضایت خودت برنگشتی، برات پرونده باز میکنم و دوباره برات میگردونم خونه. هنوز زنمی، اینو یادت باشه. حالا ببینم کی میتونه جلوم وایسه. حالا یه کاری میکنیم، میریم یه جای بیرون. پس این همه غذایی که درست شده رو کی میخوره؟ کی به نظرت؟ دختر دهید. علی اون میشنوه. خب بذار بشنوه. به هر حال من خیلی وقت دارم میخواد باهات بیرون یه جایی برم و وقت بگذرونم. نظر تو چیه؟ بریم بیرون؟ نظر تو بگو. آره ولی الان نه. چرا؟ نکنه نگران تمنا هستی؟ چرا؟ تو همش از اون عصبانی هستی. ببین حالم الان خیلی خوبه، لطفاً با حرف زدن در مورد اون حال منو خراب نکن. پس خودت بگو من چی بگم. فقط با من بیا. یه رستوران خوب میریم و غذای خوشمزه میخوریم، بعدش بستنی. نه علی امشب نه، یه وقت دیگه. نه تو الان و همین لحظه با من میای. بریم. خب بذار حداقل حاضر بشم. تو همینجوری هم خیلی زیبایی. حالا بریم. این تمنا خودشو چی فرض کرده؟ من فکر میکردم که با خوشحالی تموم به پام میفته و معذرت خواهی میکنه. این همه بهش لطف کردم، میخواستم که دوباره برش گردونم خونه، ولی نه. این تمنا رو باید درستش کنم. خودشو چی فرض کرده؟ من هنوز شوهرشم. به این راحتی ها که ولش نمی کنم تمنامو.
این دیگه چیه نوشتی؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. این بیلو دیگه از کجا پیدا شد؟ حالا من چی کار کنم؟ چطور از شهرش راحت شم؟ اگه علی و حسنا بفهمن که بیلو منو طلاق نداده چی؟ علی اصلا به حرفم گوش نمیده. همه نقشه‌ام نابود میشه. حالا چی کار کنم؟ من باید به حسنا بگم. فقط اون میتونه کمکم کنه. ولی این یه رازه. این که بیلو هنوز شوهرمه رو باید از همه پنهون کنم. حالا چی کار میکنی تمنا؟ این هم جایی که عروسیمون مرگذر میشه. اینجا و اینجا مهمونا میشینن و اونجا هم منو تو. خیلی قشنگ شده علی. من خیلی خوشحالم. باورم نمیشه که رویاهام به واقعیت پیوستن. بریم اونجا رو ببینیم. اینجا هم چند نفری منتظر ورودمون میشن. همیشه عروسیمو اینجوری تصور میکردم، ولی قشنگتر از همه میدونی چیه؟ این که تو با منی. دوست دارم. من بیشتر. اینجا خیلی خوشگل شده. من خیلی خوشحالم علی. خوشحالم که خوشحالی. دوست دارم. منم دوست دارم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. هی، من این خوابو به واقعیت تبدیل میکنم علی، چون تو فقط مال منی. من دیگه خیلی دور بودن تو تحمل کردم، اما کافیه.
جونم داداش. تو این خونه یه خانوم با دخترش زندگی اونا میکنه؟ که امروز صبح رفتن اسباب کشی کردن. رفتن؟ آره رفتن. شما کی هستی؟ راستش من از فامیلاشون هستم. که اینطور. کجا رفتن؟ نمیدونم داداش. پس نمیدونی. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.